درود دوستان نازنینم، بهار عسکری هستم و با یک آموزش فوق‌العاده و بی‌نظیر دیگه در خدمتتون هستم. قراره که این موتیف برگ رو که تقریبا بیشتر از 1 سال تقاضای آموزشش رو دارید بهتون آموزش بدم. فوق‌العاده زیبا هست، بسیار پرتکنیکه و رج به رج براتون ضبط کردم و شما توی این 7 رجی که این موتیف رو میبافید همراه من باید باشید. نکته دیگه که میخوام ازتون یه خواهش بکنم به عنوان یه دوست این هستش که این آموزش رو که در اختیارتون توی کانال یوتیوبم میذارم لطفاً دانلود نکنید و فقط این آموزش رو از طریق کانال یوتیوبم ببینید، به خاطر اینکه برای این آموزش ها زحمت کشیده میشه و وقتی که شما این کار رو میکنید عملاً به زحمتی که من کشیدم یا به کانال یوتیوب من آسیب میرسونید. پس ازتون میخوام که این مسئله رو رعایت بکنید و این آموزش فقط و فقط و فقط توی کانال یوتیوب من در اختیار شما. این آموزش هم از دل درخواست‌های شما در اومده. اگر دوست دارید سوزن کشی این برگ رو هم ببینید حتما پیج اینستاگرامم رو دنبال کنید. بهار عسکری آکادمی، bahar.askari.academy هستش که اونجا سوزن کشی این کار زیبا رو هم بهتون آموزش دادم. خیلی دوستتون دارم. بریم آموزش رج به رج رو با هم شروع کنیم. برای شروع باف باید ماجیک رینگ بزنیم. به این صورت ماجیک رینگ میزنیم و با قلاب شماره 3.5 و نخی که بهتون معرفی کردم ماجیک رینگ رو که زدم یه دونه زنجیره میزنم که نخ روی این ماجیک رینگ فیکس بشه. حالا توی این ماجیک رینگ 6 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید 1 2 3 4 5 تا رو که بافتیم. خب بعد نخ ماجیک رینگ رو جمع میکنم و بعد 6می رو میبافم. سعی کنید این شکلی ماجیک رینگ بزنید، خیلی بافتتون مرتب تر میشه. خب حالا نخ رو محکم میکنیم و بعد میام به اولین پایه بست میزنم. خب به این صورت قلاب رو وارد اولین پایه میکنم و بستش رو میزنم. حالا برای شروع 4 تا زنجیره میزنم که معادل یه پایه بلند یه زنجیره هستش. 1 2 3 4 تا زنجیره و بعد میام توی همین پایه یه دونه پایه بلند میبافم. خب توی هر کدوم از این پایه هایی که بافتیم یه پایه بلند یه زنجیره یه پایه بلند میبافیم. خب یه پایه بلند یه زنجیره یه پایه بلند یه دونه زنجیره میزنم. مجدد توی این پایه بعدی میام یه پایه بلند یه زنجیره و یه دونه پایه بلند میبافم به این ترتیب و بعد یه دونه زنجیره میزنم. میام توی پایه بعدی یه پایه بلند یه زنجیره و یه دونه پایه بلند به این ترتیب یه دونه زنجیره میزنم و باید 6 مرتبه این کار رو تکرار کنید. یه پایه بلند یه زنجیره و یه پایه بلند. در انتهای رج ما باید 12 تا پایه بلند و 12 تا زنجیره بینشون داشته باشیم به این صورت. در انتهای رج به زنجیره 3 بس میزنم. ببینید یه دونه زنجیره کوچولو اینجاست. 1 2 3 این که زنجیره 4 و زنجیره بین این پایه هاست. خب بستم رو اینجا میزنم و این نخ رو هم دیگه کات میکنم کامل به این صورت. پس این رج 1 و 2. خب میرسیم به رج 3. بچه‌ها این بافت رو خوب دقت کنید، به خاطر اینکه این بافت مثل ماندالاهای عادی نیست که من مثلا بگم این تیکه رو ببافیم و چند بار تکرار کنید. هر بخشش یه مدل هست. خب برای همین یه مقدار دقت شما رو میخواد. خب من الان رج 2 رو که بافتم وارد رج 3 میشم. بعد از اینکه بست زدم یه دونه زنجیره میزنم و پایه اول توی همون جایی که بست زدم رو یه دونه پای کوتاه میبافم. خب بعد از اون میام توی فضای تک زنجیره بین این 2 تا پای بلند یه دونه پای کوتاه میبافم و بعد از اون یه دونه زنجیره میزنم. این زنجیره ابتدای رج هیچ پایه‌ای حساب نمیشه. خب فقط اینو زدیم که قد کار رو داشته باشیم. پس یه دونه زنجیره ابتدای رج زدم، توی همین بستی که زدم یه دونه پای کوتاه، توی فضای تک زنجیره یه دونه پای کوتاه و بعد یه دونه زنجیره زدم. حالا میرسیم روی این پایه. خب
و الان باید 3 تا پای بلند ادغام برجسته ببافیم. یعنی چی؟ یعنی نخ پشت قلاب رو اینجوری بچه ها ببینید این شکلی زیر این پایه وارد میکنم، نخو میگیرم، 3 تا لوپ روی قلاب دارم، 2 تاشو میبافم. خب مجدد نخ پشت قلاب و مجدد زیر این پایه برجسته از رو هست و مجدد این کار رو انجام میدم و 2 تا از این لوپ ها رو میبافم. الان 4 تا لوپ دارم و 4 تا رو با هم یکی میکنم. بعد از اینکه این کار کردیم یه دونه زنجیره میزنیم. حالا میایم برای این پایه باید باف بزنیم. این پایه به این صورته که پایه بلند برجسته داریم ولی ادغام نیست. یعنی چی؟ یعنی بعد از این زنجیره نخ پشت قلاب و قلاب این شکلی زیر این پایه وارد میشه، نخو میگیرم و پایه بلند رو میبافم. بعد یه دونه زنجیره میزنم، بعد مجدد اینجا یه دونه پایه بلند برجسته تو همین پایه میبافم به این صورت و بعد یه دونه زنجیره میزنم و مجدد اینجا یه دونه پایه بلند برجسته رو میبافم. خب حالا یه دونه زنجیره میزنم و این پایه که اینجا بافتیم ادغامی رو اینجا توی این پایه میبافم به این صورت. ببینید اینجا قلابم رو این زیر وارد میکنم، 2 تا لوپ رو میبافم، مجدد پایه بلند بعدی رو نیمه میبافم و مجدد پایه بلند بعدی رو به صورت نیمه میبافم و این 3 تا لوپ رو با هم یکی میکنم و این شد پایه بلند ادغام. یه دونه زنجیره میزنم. حالا میایم روی این پایه میخوایم بافتو بزنیم. اینجا میام یه دونه پایه بعد از زنجیره یه دونه پایه بلند اینجا میبافم. خب بعد یه دونه زنجیره میزنم، میام روی این پایه، پس اینجا یه دونه پایه بلند تکی بافتم دیگه. خب روی این پایه این قسمت تکرار میشه، این 3 تایی. خب و به این صورت ببینید 1 2 3 میام روی این پایه و 3 تا پایه بلند میبافم، یه دونه، بعد از پایه بلند اول یه دونه زنجیره میزنم، مجدد پایه بلند برجسته هم از بچه ها بافتم. خب این هم 2 تا، یه زنجیره میزنم و بعد روی همین پایه سومی رو میبافم و یه زنجیرش رو میزنم. حالا میام روی پایه بعدی و پایه بلند برجسته رو میبافم به این صورت. خب یه دونه زنجیره میزنم، روی پایه بعدی باید 3 تا پایه بلند ادغام ببافم، نخ پشت قلاب یه مرحله‌شو میبافم، مجدد نخ پشت قلاب یه مرحله از پایه بعدی و توی همین پایه و زیر همین پایه پایه بلند برجسته رو این شکلی میبافم. 4 تا لوپ روی قلاب دارم با هم یکی میکنم و بعدش یه دونه زنجیره میزنم. حالا میام روی این پایه خب و روی این پایه 3 تا پایه بلند میبافم که بینشون هم یه دونه زنجیره است. پایه بلند ها توی این رچ همشون برجسته بودن. خب یه دونه پایه بلند میبافم، یه دونه زنجیره میزنم، مجدد یه دونه پای بلند میبافم، یه دونه زنجیره میزنم و مجدد یه دونه پای بلند برجسته میبافم و یه دونه زنجیره میزنم. میام روی این پایه خب و اینجا ببینید اینجا پای بلند ادغام 3 تایی میبافم به این صورت و برجسته هم هست همونطور که گفتم به این ترتیب. دومین پای بلند و این هم پای بلند سوم و این 4 تا لوپ با هم یکی میشه. خب حالا یه دونه زنجیره میزنم و تا انتهای رج ببینید اینجا میام توی این فضا اینجا یه دونه پای کوتاه میبافم، روی پای بلند اینجا یه دونه پای کوتاه میبافم، توی فضا یه دونه پای کوتاه میبافم، روی پای بلند یه دونه پای کوتاه میبافم و توی این پای کوتاه یه دونه پای کوتاه میبافم و در این قسمت ما 5 تا پای کوتاه بافتیم و میایم به اولین پای کوتاهمون بست میزنیم
به این صورت. ببینید میگم فرمش یه فرمی نیستش که خیلی راحت بتونید. اینجا 5 تا پایه کوتاه داشتیم، اینجا 2 تا پایه داریم و فرمش رو باید رج به رج بهتون آموزش بدم. خب این هم از رج 3. بریم رج 4 رو با هم ببافیم. برای شروع رج 4 بعد از اینکه به اولین پایه بست زدیم 3 تا زنجیره میزنیم. خب و این پایه کوتاه ها رو رها میکنیم، بهشون کاری نداریم. میایم روی پایه ادغامی که داریم یه دونه پایه بلند برجسته میبافیم، نخ پشت قلاب، و ببینید این شکلی قلاب رو میندازم زیر این پایه و یه دونه پایه بلند برجسته میبافم. خب بعد یه دونه زنجیره میزنم. اینجا ببینید ما 3 تا پایه بلند داشتیم، میام روی اولیش خب یه دونه پایه میبافم که از 3 تا پایه بلند تشکیل شده و با هم ادغام میشه. یعنی 3 تا پایه بلند ادغام رو اینجا میبافم. ببینید اینو دیگه یاد گرفتید که به چه صورت روی یه پایه 3 تا پایه بلند رو به صورت برجسته ادغام کنیم. خب این 3 تا رو اینجوری با هم یکی میکنیم. یه دونه زنجیره میزنم و بعد میام روی پایه دوم اینجا 3 تا پایه بلند میبافم بدون اینکه ادغامشون کنم و فاصله بینشون یه دونه زنجیره هست. یعنی چی؟ نخ پشت قلاب اینجوری پایه بلند برجسته، یه دونه پایه بلند میبافم، یه زنجیره میزنم، مجدد روی همین پایه یه دونه پایه بلند میبافم، یه زنجیره میزنم و مجدد روی همین پایه یه دونه پایه بلند رو میبافم. بعد از اون یه دونه زنجیره میزنم و میام روی این پایه بعدی 3 تا پایه رو با هم ادغام میکنم و برجسته هم میبافم به این صورت. ببینید 1 2 و این هم از 3مین پایه و این 3 تا پایه رو با هم یکی بعد از اینکه این 3 تا رو با هم یکی کردیم 3 تا زنجیره میزنم 1 2 3. خب اینجا 3 تا زنجیره داریم. حالا میام دور این پایه ادغام اینجوری قلاب از زیر وارد میکنم و یه دونه پایه بلند برجسته رو میبافم. مجدد 1 2 3. خب تا اینجا بافتم. بعد از این 3 تا زنجیره میام روی این پایه ادغامی میبافم. خب پس اینجا 3 تا زنجیره، یه دونه پایه بلند برجسته، 3 تا زنجیره و اینجا روی این پایه ادغامی میبافم و 3 تا پایه بلند برجسته نیمه رو میبافم و با هم یکی میکنم به این ترتیب. خب حالا یه دونه زنجیره میزنم. بچه ببینید این قسمت پایین برگمون هست، این قسمت بالای برگ هست. خب و این تیکر رو که باف میزنیم این طرفش قرینه هست. خب من اینو که بافتم برجستش و زنجیرش رو هم زدم، الان میام اینجا 3 تا پایه دارم. خب اینو ادغامی میبافم، این رو هم ادغامی میبافم و این یکی رو 3 تا پایه بلند جداگونه میبافم. خب ببینید اینجا من این رو پایه ادغامی میبافم 1 2 و 3 با هم یکی میکنم، یه دونه زنجیره میزنم، میام این پایه بالا، این بالاترین پایه است، یعنی تا اینجا که برسیم این پایه قرینه، از اینجا به بعد قرینه بافته میشه. خب این رو میام و 3 تا پایه بلند میبافم و بینشون یه فاصله 1 زنجیره میذارم. ببینید یه دونه پایه بلند برجسته زنجیره، یه پایه بلند برجسته زنجیره و در نهایت یه پایه بلند برجسته و زنجیره. حالا گفتم از اینجا باید قرینه بشه، اینجا چی بوده؟ پایه ادغامی بوده. خب میام اینجا و روی این پایه ادغامی میبافم به صورت برجسته. خب بچه دونه دونه با من ببافید. خب به این صورت. بعد از اینکه این ادغام رو بافتم یه دونه زنجیره میزنم و میام روی این پایه هم دوباره ادغامی میبافم. ببینید 1 2 و 3 تا پایه نیمه میبافم با هم یکی میکنم و حالا اینجا باید 1 2 3 تا زنجیره بزنم، مثل اینجا بچه ها، دقیقا مثل اینجا. خب بعد از اینکه 3 تا زنجیره رو زدم
میام و روی این ادغامی و دورش عملا یه دونه پای بلند میبافم و مجدد 3 تا زنجیره میزنم. خب حالا میرسم به این 3 تا پایه که اینجا دارم و میام اولیشو ادغامی میبافم، این یکی رو 3 تا پای بلند میبافم و این یکی رو هم ادغامی و بین تمام این پایه ها یه دونه زنجیره داریم. خب ببینید اینو ادغامی میبافم به این ترتیب، بعد یه دونه زنجیره میزنم، پایه بعدی 3 تا پای بلند میبافم با فاصله یه دونه زنجیره، یه پای بلند بافتم یه زنجیره، مجدد یه پای بلند برجسته یه زنجیره و مجدد یک پای بلند برجسته و یه دونه زنجیره. حالا اینجا میام یه دونه پایه ادغامی میبافم که از 3 تا پای بلند برجسته نیمه تشکیل میشه به این ترتیب. خب اینو اینجا بافتم. بعد از این پایه یه دونه زنجیره میزنم و میام برای این پایه‌ای که ادغامی بود تو رج قبل میام دورش یه دونه پای بلند میبافم برجسته. خب اینو بافتم. رسیدیم به این قسمت بافت. 3 تا زنجیره میزنم. خب از این پایه هایی که ما اینجا داشتیم ببینید 2 تاشو رها میکنم و 1 2 3 تاش رو میبافم. ببین این 2 تا رو رها میکنم و میام اینجا 1 2 و 3 تاش رو میبافم و بعد به این قسمت ببینید به اینجا به این اولین بخش یه دونه بست میزنم و یه دونه زنجیره میزنم. این هم از رج 4مون که به این شکل بافته شد. حالا بریم سراغ رج 5. بعد از اینکه ما بست و زدیم و زنجیره زدیم توی رج 5 توی این فضایی که داریم که زنجیره هست 3 تا پایه کوتاه میبافم 1 2 و 3. خب این 3 تا رو بافتم یه دونه زنجیره میزنم و میام دور این پایه‌ای که پایه بلند برجسته بوده پایه ادغامی میبافم و به صورت برجسته است. خب به این صورت یه دونه برجسته 2 تا و این هم سومین پایه نیمه و اینها رو با هم یکی میکنم. بعد از اینکه این کارو کردیم زنجیره نداریم. خب این بافت تعداد زنجیرهاش یکم کمتره. خب حالا میام توی فضای تک زنجیره ببینید یعنی بین این پایه‌ای که دارم و این پایه توی این فضا یه دونه پایه بلند میبافم. قلابمو اینجا وارد میکنم و یه دونه پایه بلند رو میبافم. حالا دور این ادغامی میام مجدد یه دونه ادغامی برجسته میبافم. به این صورت قلاب و اینطوری زیر این پایه وارد میکنم و 3 تا پایه بلند نیمه رو با هم به صورت برجسته یکی میکنم. بعد از اینکه اینو با هم بافتید یکی کردید میاین و اینجا توی این فضای تک زنجیره ببینید اینجا توی این فاصله یه دونه پایه بلند میبافی. خب میرسیم به این 3 تا. روی اولیش ادغام میبافم، روی دومیش 3 تا پایه بلند میبافم و روی سومیش ادغام میبافم و بین همشون اینجا زنجیره داریم. خب اینطوری ببینید برجسته هم هستن. یه دونه ادغامی میبافم 1 2 و 3. یه دونه زنجیره میزنم میام روی پای دومش و 3 تا پای بلند برجسته میبافم. یکیشو بافتم تکمیل کردم یه دونه زنجیره روی همین پایه دوباره یه دونه پایه میبافم یه زنجیره و مجدد روی همین پایه یه دونه پایه میبافم و زنجیرش رو میزنم و حالا میام روی این پایه و پایه ادغام میبافم. ببینید 1 مرحله 2 مرحله و 3 مرحله به این ترتیب و اینها رو با هم یکی میکنم. بعد از اینکه این باف رو با هم یکی کردید دیگه زنجیره نمیزنید. میان نخ رو میندازید پشت قلاب و تو این فضا بین این پایه و این پایه یه دونه پایه بلند رو میبافید و بعد مجدد زنجیره نمیزنید و میان اینجا.
خب اینجا مجدد پایه ادغام میبافید. 1 2 و 3 و این 4 تا لوپ رو با هم یکی میکنید. یه دونه زنجیره اینجا میزنید. بچه‌ها باید دونه دونه با من همراه باشید. خب و قبل از اینکه بریم ادامه باف رو انجام بدیم ازتون خواهش میکنم مجدد که این باف رو فقط از طریق کانال یوتیوب خودم دریافت بکنید و این آموزش رو دانلود نکنید یا جایی پخش نکنید. ازتون خواهش میکنم، چون واقعا برای بافت ها، آموزش ها زحمت زیادی کشیده میشه و ازتون ممنونم که امانت دار هستی. سپاسگزارم. خب این رو که باف زدیم، زنجیرش رو هم که زدیم، حالا میایم توی این فضایی که ما رج قبل زنجیر زده بودیم 2 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 و 2. بعد روی این پایه یه دونه پایه کوتاه میبافیم. توی این فضا 2 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 و 2 و بعد یه زنجیره میزنیم. حالا میام دور این پایه ادغام مجدد پایه ادغام ستایی میبافم و به صورت برجسته هست بافتمون. ببینید به این صورت. بعد میام توی این فضای اینجا یه دونه پایه بلند میبافم. روی این پایه ادغام میبافم. 1 2 و 3. خب بعد توی فضایی که اینجا داریم، توی این فضا یه دونه پایه بلند رو میبافم. خب تا اینجا ما این شکلی بافتمون رو انجام دادیم. میرسیم به این قسمت. ببینید بچه ها، اینجا از اینجا بافتمون نصف میشه، یعنی قرینش رو باید این طرف برعکس از اینجا رو ببافیم که من بهتون میگم چطور ببافید، نگران نباشید. خب بعد از اینکه این پایه بلند رو بافتیم، روی این ستا، این ادغامی 3 تا پایه و ادغامی و بین هر کدومش هم که زنجیره داریم. پس ادغامی اول رو میبافم. یه زنجیره میزنم. بعد میام تو پایه بعدی 3 تا پایه بلند میبافم کامل. یه دونه زنجیره. مجدد برجستم هستن. 2 تا زنجیره و این هم سومین پایه و زنجیرش به این ترتیب. حالا میام روی این پایه و پایه ادغامیش رو میبافم به این ترتیب. 1 2 و 3. و اینها رو با هم یکی میکنم. خب بعد از اینکه این پایه رو بافتیم، میایم اینجا توی این فضا، بعد از این پایه میایم توی این فضا و یه دونه پایه بلند میبافیم. بعد از این ادغامی دیگه زنجیره نداریم، داریم قرینه باف میزنیم. یه دونه پایه بلند، بعد دور این ادغامی یه دونه ادغامی میبافیم. 1 2 و 3 به این ترتیب. خب بعد میایم توی این فضایی که اینجا هست یه دونه پایه بلند میبافیم به این ترتیب و دور این ادغامی میبافیم به این صورت. ببینید 1 2 و 3. خب بعد از این ادغامی یه دونه زنجیره میزنیم و میایم توی این فضا 2 تا اینجا پایه میبافیم. یه دونه اینجا پایه کوتاه و 2 تا هم توی این فضا، مثل اون طرف دقیقا. ببینید 1 2 تا پایه کوتاه تو فضا و بعد روی این پایه بلند یه دونه پایه کوتاه و بعد 2 تا پایه کوتاه اینجا توی این فضای زنجیره‌ای میبافیم و بعد یه دونه زنجیره میزنم. حالا میرسم به این قسمت. میام دور این یه دونه ادغامی میبافم. 1 2 و 3. به این صورت با هم یکی میکنم. بعد میام توی این فضا یه دونه پایه بلند میبافم. میرسم به این 3 تا پایه
و روی پای اولش پای ادغامی میبافم. اینجا 3 تا پای بلند و اینجا پای ادغامی و بین اینها زنجیره داریم. به این صورت ببینید پای ادغامی 3 تا پای با هم بافته میشه، 1 2 و 3. یه دونه زنجیره میزنم و بعد میام روی پای وسطش 3 تا پای بلند برجسته رو میبافم، 1 زنجیره، 2 زنجیره و این هم 3 زنجیره و بعد میام روی پایه آخر پایه ادغامی میبافم، یعنی از اون 3 تا پای آخرش. خب این ادغامی رو که بافتم دیگه بعد از این زنجیره نمیزنم. حالا میام توی این فضا یه دونه، ببینید اینجا یه دونه پای بلند میبافم. بعد از اینکه پای بلند رو بافتم دور این ادغامی یه دونه ادغامی میبافم به این ترتیب. به این صورت ادغامی رو میبافم و بعد میام ببینید بچه‌ها بعد از اینکه این ادغامی رو بافتم یه دونه پایه بلند اینجا باید توی این فضا ببافم و بعد روی این پایه مجدد پایه ادغامی ببافم به این ترتیب. 1 2 و 3 تا نیمه میبافم با هم یکی میکنم. خب تقریبا داریم میرسیم به آخر رج. یه دونه زنجیره میزنم توی این فضای زنجیره ها 3 تا 1 2 و 3 تا پایه اینجا میبافم و روی این 3 تا پایه هم 3 تا پایه میبافم. ببینید 1 2 و 3 این که بسته. خب 3 و بعد میام به اولین پایه بست میزنم. این هم از این رج. ببینید بچه ها بافتمون تا اینجا این شکلی شد. همونطوری که گفتم این بخش و این بخش شبیه همه. اینجا هم که قسمت بالاست اینجا هم قسمت پایین این برگمون هست. اگر اینجوری بخوام بذارم این شکلیه موتیفمون. خب 2 رج دیگه بافتمون تموم میشه و توی این 2 رج هم همراه من باشید. حتما این کانال رو سابسکرایب کنید. بافتای خوشگل بهتون آموزش میدم دیگه، قطعا خودتون متوجه شدید. خب بریم سراغ رج بعدی. بعد از اینکه بست زدم 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 و 4. این 4 تا زنجیره رو که زدم میام روی این پای ادغامی. خب اینجا پای بلند 2 تا زنجیره پای بلند و پای بلندمون برجسته نیست، یعنی اینکه اینجا ببینید بالای ادغامی قلابمو اینجوری وارد میکنم، پای بلند 2 تا زنجیره و توی همین فضا یه دونه دیگه پای بلند رو میبافم و بعد از اون یه دونه زنجیره میزنم. خب به این پایه کاری ندارم، این پای بلند رو میام روی این پایه برجسته. خب اینجا و بعد اینجا 3 تا پایه ادغام میبافم. توی این رج خیلی ادغام داریم. خب دائم داریم ادغام میبافیم. میام دور این پایه برجسته ببینید 3 تا پای بلند ادغام میبافم، 1 2 و 3. خب بعد از اینکه این ادغام رو بافتم یه دونه زنجیره میزنم. خب و بعد میام بعد از این زنجیره دوباره اینجا ادغام داریم، این پای بلند رو رها میکنم. خب و بعد دور این ادغامی دوباره یه دونه ادغامی میبافم. ببینید پس این پای بلندی که اینجا داریم رها میشه. اینطوری قلابمو میندازم دور این پایه و این پایش برجسته است. خب مثل ادغامی های رج قبل به این صورت. خب یه دونه زنجیره میزنم میرسم به این 3 تا پایه. خب این 3 تا پایه رو باید روی هر کدوم ادغامی ببافم و فاصله بین ادغامی اول، دوم و سوم با 2 تا زنجیره پر میشه. یعنی چی؟ یعنی اینکه من نخ و پشت قلاب میندازم. خب ببینید اینجا دقت کنید، اینجا قلابم رو وارد میکنم و ادغامیشو میبافم. 1 برجسته هم هستش بچه ها، 2 و این هم از سومین پایه که با هم یکی میشه. خب بعد از اینکه اینو بافتم همونطور که گفتم 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2.
میام روی دومین پایه و ادغامیشو میبافم. 1 2 و 3. بعد از اینکه با هم یکی کردم اینجا هم 2 تا زنجیره میزنم و بعد میام روی این پایه و مجدد ادغامیش رو میبافم. خب این پایه رو که بافتم دیگه 2 تا زنجیره نداریم. خب یه دونه زنجیره میزنم. حالا روی این ادغامی میام دوباره ادغامی میبافم. 1 2 و 3. اینجوری با هم یکی میکنم، یه دونه زنجیره میزنم. این پای بلند رو رها میکنم، میام دور این ادغامی و ادغامی میبافم. ببینید 1 2 و اینجا هم سومین پایه و با هم یکی میکنم. حالا میام 2 تا زنجیره میزنم. 1 و 2 و اینجا 5 تا پایه داریم. ببینید 1 2 3 4 5 و روی هر کدوم یه دونه پای کوتاه میبافم. ببینید 1 2 3 4 و 5 تا پای کوتاه بافتم. 2 تا زنجیره میزنم. اینجوری برگمون تا اینجا بافته شد. خب این هنوز تیکه اوله. تیکه دوم و سوم رو باید با هم ببافیم. سوم که تکرار همین قسمته و دوم هم بهتون میگم. سوم رو هم میگم، نگران نباشید، به خاطر اینکه یکم بافت جدیدیه شاید و بهتره که کامل با هم ببافیم. خب میایم و روی ادغامی بعد از اینکه این پایه رو بافتیم و 2 تا زنجیره رو زدیم روی این ادغامی میایم و یه دونه ادغامی میبافیم به این ترتیب. ببینید 2 و 3. خب بعد با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم. این پایه بلند رو رها میکنیم، میایم دوباره روی ادغامی و دور ادغامی بهتر بگم و پایه بلند ادغام میبافیم 3 تا. برای ادغامی ها حتما دقت کنید که قلاب و وسط پایه ها وارد نکنید، کامل زیر این دسته ادغامی وارد کنید. برای همین من با دستم اینو اینجوری میگیرم. حالا یه دونه زنجیره میزنید، بعد این پایه بلند اینجا رو رها میکنید، دوباره میایید دور ادغامی. خب و ادغامی میبافید. چقدر ادغام گفتم، سختم هست. باید بگم 3 تا پایه بلند نیمه یکی شده. خب اینا رو با هم یکی میکنیم. خب مجدد یه دونه زنجیره میزنم، میرسم به این 3 تا. ببینید اینجا بالاترین بخش برگمون هست. خب روی این ادغامی میبافم، 2 تا زنجیره، ادغامی، 2 تا زنجیره و ادغامی. خب به این صورت 1 2 و 3 تا پای بلند نیمه میبافم، با هم یکی میکنم، 2 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه وسط که بالاترین پایمون هست و نوک این برگ اینجا رو تشکیل میده. ببینید اینجا. خب و بعد این رو ادغامیشو میبافم. 1 2 و 3 با هم یکی میکنم، 2 تا زنجیره میزنم و بعد میام اینجا و مجدد 1 2 و 3 اینو که بافتم، بعدش یه دونه زنجیره میزنم. حالا میام مجدد دور این ادغامی و یه دونه ادغامی میبافم به این ترتیب. ببینید 1 2 و این هم از سومین پایه با هم یکی میکنم، یه دونه زنجیره میزنم. این پایه بلندا رها میشه، میام دور این ادغامی مجدد ادغامی میبافم. 1 2 و 3 به این ترتیب. حالا یه دونه زنجیره میزنم و میام دور این ادغامی یه دونه دیگه ادغامی رو میبافم. 1 2 و این هم از سومین پایه ما که به این صورت بافتم، با هم یکی میکنم، میرسم به این قسمت. خب توی این قسمت باید 2 تا زنجیره بزنم،
بعد 5 تا پای کوتاه روی این 5 تا پای کوتاه ببافم. ببینید 1 2 3 4 و 5. مجدد 2 تا زنجیره میزنم. حالا باید این تیکه رو ببافیم. دور این ادغامی یه دونه ادغامی میبافم. 1 2 و 3 با هم یکی میشه. یه دونه زنجیره میزنم دور این ادغامی. 1 2 و 3 با هم یکی میشه. یه دونه زنجیره میزنم. رسیدم به این 3 تا پایه. اولیشو ادغامی. خب به این صورت. بعد از ادغامی اول 2 تا زنجیره میزنم. دومیش رو هم ادغامی میبافم. 1 2 و 3. بعد از این ادغامی هم 2 تا زنجیره میزنم و بعد میام روی این پایه دوباره ادغامی میبافم. 2 و 3 و بعد از این پایه یه دونه زنجیره میزنم. خب دیگه داریم به آخره رنج نزدیک میشیم. دور این ادغامی یه دونه ادغامی میبافم به این ترتیب. خب بعد یه دونه زنجیره میزنم. بعد میام دور ادغامی اینجا. این پایه بلند رها میشه مجدد. خب 1 2 و این هم از سومین پایه یه دونه زنجیره میزنم. بعد میام روی این ادغامی که اینجا دارم. خب روی این ادغامی یه دونه پای بلند میبافم ولی برجسته نیست بچه ها. خب این ادغامیه برجسته نیست. ببینید این پایه ادغاممه. خب میام اینجا روش یه دونه پای بلند میبافم. خب 2 تا زنجیره میزنم و بعد روی همین یه دونه پایه بلند میبافم. خب به این ترتیب اینجوری. خب بعد از اینکه این پای بلند ها رو بافتم 4 تا زنجیره میزنم. خب 4 تا زنجیره رو که زدم 1 2 3 اینم 4 میشه. بعد از 4 تا زنجیره 1 2 3 تا پایه رو رها میکنم. خب و روی پایه 4 و 5 و 6 پای کوتاه میبافم. 1 2 و 3 و این رنج هم تموم شد. حالا باید بیام و بست بزنم. بست رو به این قسمت میزنم، به این اولین زنجیره که داشتم. اینم از این رنج. حالا بریم سراغ رنج آخر. رنج آخر هم باید با من همراه باشید که در نهایت یک کار خیلی خوشگل رو با هم تموم بکنیم. خب برای رنج آخر یه دونه زنجیره میزنم و روی این فضایی که داریم باید بیام و اینجا 2 تا پای کوتاه میبافم. 1 و 2. خب 2 تا پای کوتاه که بافتم یه دونه پیکوت میزنم. پیکوت یعنی چی؟ یعنی 1 2 3 تا زنجیره میزنم و بعد میام ببینید 1 2 3 تا زنجیره رو کاری ندارم، میام اینجا قلابم رو وارد میکنم و اینجا بست میزنم. خب اینجوری میشه پیکوت. این تیزی هایی که اینجا ایجاد شده بر اثر این پیکوت های خوشگلی هست که میزنیم. من خیلی پیکوت دوست دارم توی بافتای ماندالا بافی. خب اینجا میایم و 2 تا تو همین فضا مجدد 2 تا پای کوتاه میبافم. این از این. حالا اینجا پای بلند داشتیم. اینجا میام و ببینید یه دونه پای ادغام میبافم به صورت برجسته. 1 2 و این هم از سومین پایمون و اینجا اینا رو با هم یکی میکنم. حالا توی این فضایی که اینجا داریم باید 2 تا پای بلند ببافیم. ببینید با هم ببافیم که کامل براتون حین بافت توضیح بدم. نخ پشت قلاب توی این فضا. خب اینجا باید 6 تا پایه ببافیم به این صورت. پایه بلند، اولین پایه بلنده. خب دومین پایه هم تو همین فضا پایه بلند. سومین پایه دوبله، یعنی به جای اینکه یه بار نخ پشت قلاب باشه 2 بار پشت قلاب میفته و اینجا دوباره
این پایه رو با هم میبافیم و توی 3 مرحله کور میشه. 2 تا 2 تا و 2 تا. خب حالا اینجا میام دوباره یه دونه پیکوت میزنم که این قسمت برگ ها این شکلی بچه ها ببینید 3 تا زنجیره میزنم و این 3 تا زنجیره رو کاری ندارم. اینجا ببینید این پایین 1 2 3 تا زنجیره رها میکنید و اینجا اینجوری 2 تا لوپ هست میگیرید، نخ رو میگیرید از توی این زنجیری آخر ردش میکنید. خب و مجدد این تیکه رو باید قرینه ببافید. یعنی چی؟ یعنی باید اول پایه دوبل ببافید به این صورت، بعد 2 تا پایه بلند تو همین فضا داریم میبافیم ها، حواستون باشه. یه دونه پایه بلند و 2 تا پایه بلند، اینم به این ترتیب. حالا میایم دور این پایه بلند رج قبلی یه دونه پایه ادغامی میبافیم به این صورت 1 2 و 3. رج 7 شکل کار رو کلا تغییر میده و آدم باورش نمیشه که توی یک رج انقدر تغییر. شما فرض کنید که این باف اینجوری گرده و بعد یهو میشه این. خیلی جذابه. خب اینو بافتم. خب به این ترتیب. حالا اینو که بافتم میام و توی این فضایی که اینجا داریم، یعنی بعد از این پایه ادغام که بافتم تو این زنجیره میام و 2 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید 1 و 2. خب 2 تا پایه کوتاه بافتم. این پایه ادغام رو بهش کاری ندارم. مجدد میام تو این فضا بچه ها. بعد از پایه ادغام یه دونه فضای تک زنجیره دارم. میام اینجا 2 تا پایه بلند میبافم، یه پیکوت میزنم و یه 2 تا پایه بلند میبافم. ببین اینجا. خب ببینید نخ پشت قلاب تو این فضا. پس به پایه ادغام کاری ندارم. توی این فضا 2 تا پایه بلند میبافم 1 و تو همین فضا دومی رو میبافم، بعد پیکوت میزنم 3 تا زنجیره و اینجا بست میزنم، نشد، دوباره و بعد توی همین فضا مجدد 2 تا پایه بلند رو میبافم 1 و 2. خب حالا این پایه ادغام رو هم رها میکنم و بعد میام توی این فضا 2 تا پایه کوتاه میبافم اینجا. ببینید اینجا 2 تا پایه کوتاه 1 و 2. خب ببینید چقدر خوشگل داره میشه. خب حالا میام این تیکه رو میخوام باف بزنم. این تیکه رو خوب دقت کنید. دور این پایه ادغام یه دونه پایه ادغام میبافم، نخ پشت قلاب و توی 3 تا پایه نیمه باید این ادغام رو ایجاد بکنم. ببینید ادغام رو زدم. حالا میام توی این فضایی که اینجا هست 2 تا پایه بلند و یه دونه پایه دوبل میبافم. خب توی این فضا به این صورت ببینید اینجا 1 و بعد دومین پایه بلند و بعد پایه دوبل تو همین فضا بافتم 1 2 و 3. خب حالا میام این قسمت دور این میام اینجوری ببینید میخوام پایه دوبل برجسته پیکوت و پایه دوبل برجسته دور این ادغامی بزنم. ببینید دوباره نخ پشت قلاب اینطوری ببینید 1 2 و 3 پیکوت به این صورت و مجدد 2 مرتبه نخ پشت قلاب و دور همین پایه دوبلو میبافم به این صورت. خب حالا میام اینجا یه دونه پایه دوبل میبافم، قرینه این رو دارم انجام میدم. اینجا 2 تا پایه بلند یه دوبل بود، حالا یه دونه دوبل 2 تا پایه بلند. ببینید 1 دوبل، بعد یه دونه پایه بلند تو همین فضا و بعد یه دونه پایه بلند. حالا میام دور این ادغام دوباره ادغام میبافم به این ترتیب 1 2 و 3. خب بعد از این ادغام میام توی این فضا 2 تا پایه کوتاه میبافم اینجوری 1 و 2. خب و بعد این پایه رو رها میکنم و توی این میام و 2 تا پایه بلند یه پیکوت 2 تا پایه بلند 1 2 پیکوت
با 3 تا زنجیره به این ترتیب و بعد مجدد تو همین فضا 2 تا پایه بلند رو میبافم به این ترتیب. اینو رها میکنم، میرسیم به این قسمت. خب توی این فضای 2 زنجیره میام و 2 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید 1 و 2. خب اینجا 5 تا پایه کوتاه داریم، 5 تاشو میبافم. 1 2 3 4 و 5. خب پس اومدیم توی این فضای 2 زنجیره 2 تا پایه کوتاه بافتیم، اینجا 5 تا پایه بافتیم. خب حالا میایم توی فضای 2 زنجیره بعدی، اینجا باید 2 تا پایه بلند، یه پایه دوبل پیکوت، یه پایه دوبل، 2 تا پایه بلند تو این فضا ببافیم. خب ببینید الان تا اینجا بافتمون این شکلی شده. خب حالا اینجا این تیکه، بچه‌ها این تیکه رو دقت کنید که اینجا باز مدل بافتش فرق میکنه، برای قسمت بالا هست و قراره که از اینجا ببینید ما تا اینجا الان بافتیم و اینجا رو قراره ببافیم و بعد این قسمت قرینه این قسمت هستش. خب این قسمت هست. حالا ببینید توی این فضا یه دونه پای بلند، 2 تا پای بلند، یه دونه پایه دوبل تو همین فضا، 1 2 تو 3 مرحله پای دوبل رو میبافیم. 3 تا زنجیره پیکوت، یه دونه پایه دوبل اینجا، یه دونه پایه بلند و یه دونه پایه بلند رو میبافیم. خب اینو رها میکنیم و توی این فضا میایم و 2 تا پایه کوتاه میبافیم، 1 و 2. توی این فضا اینو رها میکنیم، توی فضا میایم یه پایه بلند، یه دونه پیکوت و یه دونه پایه بلند تو همین پایه میبافیم. میایم توی این فضا اینو رها میکنیم، توی این فضا 2 تا پایه کوتاه میبافیم و میرسیم به این قسمت بالا و این باف رو باید اینجا این شکلی اینجوری تیزش کنیم. خب چیکار میکنم؟ میام بعد از اینکه این 2 تا پایه رو بافتم میام اینجا دور این یه دونه پایه ادغام میبافم. خب دور پایه ادغام بافتم به این ترتیب. بعد میام تو فضایی که دارم زنجیره ها 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2، یه دونه پایه دوبل میبافم تو همین فضا به این ترتیب. خب بعد میام دور این پایه میام پایه دوبل برجسته میبافم، یه دونه اول پایه دوبل میبافم. خب بعد 3 تا زنجیره میزنم که پیکوتش کنم و بعد مجدد دور همین پایه ادغام یه دونه پایه دوبل دیگه این شکلی میبافم به این ترتیب. خب حالا این تیکه رو باید قرینش رو انجام بدیم. اینجا میام اول پایه دوبل تو این فضا میبافم، بعد 2 تا پایه بلند تو همین فضا دارم باف میزنم، 1 و 2. بعد میام دور این ادغام و پایه ادغام رو میبافم، 1 2 و 3 و بعد اینا رو با هم یکی میکنم. میام توی این فضا 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و 2. خب ببینید بچه ها اینجوری داره بافتمون میشه. خب اینو رها میکنیم و توی این فضا میام و پایه بلند میبافم، پیکوت میزنم، پایه بلند میبافم، پایه بلند پیکوت به این صورت و تو همین فضا پایه بلند رو میبافم به این صورت. اینو رها میکنم میام توی این فضا و 2 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید 1 و 2. خب حالا میام اینجا اینو رها میکنم میرسم به اینجا. توی این قسمت باید 2 تا پایه بلند، یه پایه دوبل پیکوت، پایه دوبل، 2 تا پایه بلند ببافم. اینجوری ببینید پایه بلند یه دونه،
پایه بلند 2 تا پایه دوبل، بعد از این 2 تا پیکوت 1 2 3، بعد پایه دوبل تو همین فضا و بعد 2 تا پایه بلند تو همین فضا 1 و 2 به این صورت. خب حالا اینجا 5 تا پایه اینجا میبافم، 2 تا پایه کوتاه هم اینجا میبافم. اگر دقت کرده باشید دارم قرینه اون طرف رو میبافم. 1 2 3 4 و 5. این 5 تا رو بافتم، تو این فضا هم میام و 2 تا پایه کوتاه میبافم. این تیکه مونده بچه ها که این تیکه قرینه این تیکه هستش. خب بعد از اینکه این قسمت رو باف زدیم، این پایه رو رها میکنم و میام توی فضای این قسمت، توی این فضایی که دارم 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و تو همین فضا 2 یه دونه پیکوت میزنم و بعد میام مجدد توی همین فضا 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2 به این ترتیب. این پایه ادغام رو رها میکنم، میام توی این فضا و 2 تا پایه کوتاه تو این فضا میبافم و بعد میام دور این ادغامی یه دونه ادغامی میبافم، 1 2 و 3 تا پای بلند نیمه رو به صورت برجسته با هم یکی میکنم. میرسیم به این قسمت. خب توی این فضا 2 تا پایه بلند، یه دونه پایه دوبل میبافم. ببینید پایه بلند 1 دونه و 2 تا و بعد اینجا پایه دوبل بافته میشه. خب به این صورت. بعد میام دور این، خب 2 تا پایه دوبل میبافم و بینشون پیکوت میزنم. ببینید نخ پشت قلاب برجسته است، پایه دوبل برجسته رو میبافم. خب بعد پیکوتش رو میبافم به این ترتیب و بعد مجدد دور همین پایه ادغام یه دونه دیگه پایه دوبل میبافم به صورت برجسته. دقیقاً داریم کاری که اون طرف انجام دادیم و قرینه میبافیم. حالا توی این فضا باید اینطوری قرینه ببافیم. اول پایه دوبلش رو میبافم، بعد 2 تا پایه بلند داریم، 1 و 2 به این ترتیب. حالا میام دور این ادغامی و یه دونه پایه ادغام میبافم به این ترتیب، 1 2 و این هم سومین پایه‌مون که با هم ادغام کردیم. میام توی این فضا و 2 تا پایه کوتاه میبافم. خب بعد میام توی این فضا 2 تا پایه بلند پیکوت و 2 تا پایه بلند میبافم. ببینید 1 2 تا پایه بلند پیکوت با 3 تا زنجیره و بعد توی همین فضا 2 تا پایه بلند، 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2. خب حالا اینو رها میکنم، توی این فضا 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و این هم از دوم. اینجا رو ببینید بچه ها 2 تا پایه اینجوری داریم. روی اولیش میام ادغام میبافم. خب 1 ادغام برجسته، 2 و 3 با هم ادغام میکنم. توی این فضایی که اینجا داریم خب 2 تا پایه بلند میبافم، یه پایه دوبل پیکوت، پایه دوبل، 2 تا پایه بلند. اینجوری ببینید یه دونه پایه بلند، 2 تا پایه بلند، بعد از این یه دونه پایه دوبل تو 3 مرحله کور میشه، 3 تا زنجیره میزنم و بعد پیکوت رو ایجاد میکنم و توی همین فضا مجدد پایه دوبل، پایه بلند و پایه بلند رو میبافم و بعد میام دور این پایه ادغام ستایی برجسته میبافم به این ترتیب، 1 2 و این هم از سومین پایه ادغام. حالا میام توی این فضا
باید توی این فضا 2 تا پای کوتاه ببافم، پیکوت و 2 تا پای کوتاه. ببینید اینجا 1 2 تا پای کوتاه پیکوت میزنم، خب و بعد 2 تا پای کوتاه، 1 و 2 تا پای کوتاه. خب حالا میرسم به اینجا که باید بیام و 2 تا پایه، ببینید 1 2 و 3 تا پایه کوتاه ببافم، 3. خب بعد از اینکه این پایه رو زدیم میایم اولین پایه‌ای که داشتیم بست میزنیم. ببینید اینجا این اولین پایه‌مونه، اینجا پیکوته، 2 تا پایه، این اولین پایه است، بست میزنیم. حالا بافت برگ ما تموم شد بچه‌ها. من ترجیح میدم که با نخهای رافیا اینو بافت بزنم. خب حالا کاری که میکنید این رو حتما باید بعداً سوزن کشی کنید که سوزن کشی رو هم براتون کامل توضیح میدم. برای این قسمت بچه‌ها ببینید این قسمت به خودتون بستگی داره که تعداد زنجیره هایی که میخواین بزنید و بعد بافت رو برگردید و روش پای کوتاه ببافید چقدر باشه. یعنی این قسمت پایین برگ تعداد زنجیره ها به خودتون بستگی داره. خب به این صورت پس شما خودتون تصمیم بگیرید که چقدر میخواین بلندی این قسمت باشه. من یکم زنجیره میزنم، 4 6 8 10 12 14 16 18. خب 18 20 تا میزنم. خب هر تعداد زنجیره که خواستید 3 تا بیشتر بزنید، 1 2 3. خب وقتی که من این 3 تا زنجیره رو بیشتر زدم یعنی باید از زنجیره 4م شروع به بافت بکنم و برای اینکه بافتمون زیباتر بشه 1 2 3 تا زنجیره رها میکنم و میام زنجیره رو برمیگردونم و توی این لوپ ها شروع میکنم به پایه بافتم. پایمون هم ببینید 1 تقسیم بندی کنید. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما یه تیکه از بافتتون این قسمت پایین به خاطر اینکه برگتون باریک تر بشه، یعنی از اینجا باریکه این قسمت پهن‌تره، اول چند تا از پایه ها رو مثلا 5 6 7 تا پایه رو پای بلند میبافید، بعد پایه متوسط میبافید و بعد پایه کوتاه. این هم چون که تعداد این زنجیره ها میتونه متغیر باشه این به خودتون بستگی داره، ولی بیشتر نصف از زنجیره ها رو پای کوتاه بزنید، بعد این نصفه دیگهش رو بیشترش رو پای بلند بزنید و بعد چند دونش رو پای متوسط. من الان 20 تا پایه دارم. خب میام و 7 تاشو پای بلند میبافم، 4 تاشو پای متوسط میبافم و بقیهشو پای کوتاه میبافم. خب این به خاطر اینکه قسمت پایین برگمون یه ذره پهن بشه. من برای این همه رو پای کوتاه و متوسط بافتم، پای بلند نبافتم، ولی برای این میخوام بهتون بگم که اگر دلتون خواست اینجوری بافت بزنید. ببینید پای بلند 2 تا، بعد میام توی پای بعدی سومیشو میبافم، بعد پایه 4م 5 6 7 تا پای بلند میبافم. 7 تا کافیه، 7 تا پای بلند بافتم، بعد میام 4 تا پای متوسط میبافم به این صورت. ببین پای متوسط یعنی چی؟ یعنی که 3 تا لوپ روی قلاب داریم، این 3 تا رو با هم یکی میکنیم، توی مرحله بافته میشه. هم بهش پایه ساده میگن هم متوسط. نخ پشت قلاب رو وارد پایه میکنید و این شکلی بافت پایه متوسط رو میزنید به این ترتیب. خب این سومیش و این هم 4مین پایه. خب حالا بقیه رو پای کوتاه میبافم به این ترتیب. ببینید 1، حالا هر چقدر موند. پس هر چقدر دلتون خواست قد زنجیره ها باشه تقسیم بر 2 کنید، نصفش رو تقریبا پای کوتاه ببافید، بعد از اون نیمه دیگه 1/3 رو پای متوسط ببافید، بقیهش هم پایه بلند ببافید. اینجوری خیلی راحت میتونید خودتون میتونید تنظیم کنید. ببینید من برای اون یکی پایه بلند اصلا نبافتم، این به خودتون بستگی داره. خب بعد از اینکه این باف رو زدید دیگه کارتون تموم میشه. من تا اینو میبافم در رابطه با سوزن کشی هم بهتون توضیح بدم. برای ماندالاها خیلی خوبه که سوزن کشی بشن، یعنی به جای اینکه شما بیاین اتوشون بکنید باید این ماندالا رو
روی یک سطحی که بتونید سوزن وارد این قسمتاش بکنید. اینها رو این شکلی سوزن کشی میکنید به این ترتیب اینجوری. خب و این ماندالا رو میکشید تا جایی که ببینید چقدر فرق میکنه، هم سایزش تغییر میکنه، هم خیلی شکل قشنگ و فرم قشنگی میگیره. شما این رو باید سوزن کشی کنید به این ترتیب. خب سوزن ترکیب میزنید روی یک چیزی مثل فوم، مثل بالشت، چیزی که صاف باشه، بالشت یکم گرده یا یه توشک، چیزی که بتونید قشنگ اینها رو بکشید سوزن وارد کنید، اینو بکشید سوزن وارد کنید و سعی کنید که حالت فرم قرینه بهش بدید، یعنی این قسمت کششش با این قسمت هم اندازه باشه. خب بعد که این کار کردید اسپری آب بر میدارید و روی کارتون رو اسپری آب خیسش میکنید، میذارید روی اون سطح خودش خوش بشه. شاید 10 ساعت طول بکشه، شاید 2 ساعت طول بکشه، بستگی به دمای محیط داره که کی خوش میشه. هر وقت خوش شد سوزن ها رو بر میدارید و این فرم خیلی قشنگی رو گرفته. اگر اتو کنید به خاطر اینکه بافتمون برجسته است، اتو باعث میشه که یه ذره بافتمون تخت بشه و از اون زیبایی در میاد. پس این بهترین روش برای کلا ماندالاها هستش و ببینید بچه این چقدر بامزه شد، اینجوری شد. خب حالا بعد این سوزن کشی بشه که صاف این قشنگ اینجا مرتب بایسته. خب بعد از اینکه این باف رو تموم کردم میام و نخم رو قطع میکنم. خب هنوز بست نزدم و بست مخفی میزنم به این ترتیب. ببینید دوستان نازنینم، اینو که بافتم تموم شد، این باید صاف باشه، پیچ نخورده باشه و به طرف بافتم صاف باشه. خب میام و این نخ رو اینجوری ببینید وارد یکی از این پایه ها میکنم اینجوری. خب با سوزن هم میتونید این کار رو انجام بدید. ببینید اینو اینجوری وارد کردم و بعد میام، سوزن باشه خیلی راحت تر هستید، من الان دم دستم سوزنم رو اون میزمه نمیتونم برم بیارم، و بعد میام و این رو با سوزن لابلای بافتم مخفی میکنم این نخ رو. خب داره تاریک میشه، من میخوام نور رو از دست ندم. خب این از این. بعد اینو قشنگ لابلای بافتتون مخفی میکنید، سوزن کشی میکنید و عشقش رو میبرید. اینقدر درخواست برای این موتیف داشتید که یکی از زیباترین موتیف هایی هستش که برای برگ من دیدم. برگای دیگه هم هست شاید بهتون آموزش بدم، خیلی صاف و ساده است، ولی این خیلی هم چالشی بود، هم خیلی تکنیک داشت و تکنیک های ماندالا بافی توش بود و خیلی خوشحالم که آموزشش رو در اختیارتون گذاشتم. امیدوارم که کار خوشگل ببافید، رنگای متنوع. و یه ایده دیگه هم دارم که انشالله اگر بتونم برای این برگ ایدمو حتما پیاده سازی کنم بهتون میگم که چه کار میتونید با این برگ بکنید که یک کار بسیار متفاوت رو ایجاد بکنید. خیلی دوستتون دارم، حتما پیج اینستاگرامم رو دنبال بکنید، اونجا ایده ها رو بهتون میدم و خوشحالم از اینکه در خدمتتون هستم. اگر این کانال رو هم سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید دیگه، مشخصه دیگه چه آموزش هایی در اختیارتون قرار داده میشه. موفق و پایدار باشید.